سلام عزیزانم، امیدوارم عصر خوبی رو شروع کرده باشیم. بریم برای یه ویدیوی جدید که یه راه الحلقومه که با توت قرمز پررنگه درست میشه. من از نصف لیوان پودر نشسته و نصف لیوان شکر و 2 لیوان آب توت قرمز قشنگ به هم زدم تا وقتی حل شد و میذارینش روی آتیش تا وقتی آبش کاملا بره، هیچی نداشته باشه و یه دست در اومده باشه. و یه فرمیو باید استفاده کنین، حتما چرب کنین که وقتی برمیگردونی باهاتون صاف در بیاد که بتونین اون شکلی که میخواین ببرینش. و من فرمو که استفاده کردم یه ذره بزرگ بود، ولی شما کوچکتر هر چقدر این قطرش بزرگتر باشه قشنگتر در میاد. بعد حتما با کره استفاده کنی یا روغن و بذارینش از 1 تا 3 ساعت توی یخچال و پودر نارگیل حتما بذارین روش که راحت بلند شه و تیکه تیکه میبرینش شکلی که میخواین. و از 1 تا 3 هفته هم میتونی نگهداری کنی و جایی که آفتاب نباشه، فقط سایه باشه. و سلامتی برای همتون میخوام و دل خوش